بسم الله الرحمن الرحیم. با عرض سلام و ادب خدمت هنردوستان و علاقمندان به فراگیری هنر خوشنویسی. امیدواریم که وسایل مورد نیاز رو که در جلسه گذشته عرض کردیم تهیه کرده باشیم و موفق باشید که بهترین وسیله رو تهیه کرده باشید. انشاءالله در این جلسه شروع به آموزش الفبای خط نستعلیق خواهیم کرد. از اونجایی که می‌دانید خط نستعلیق عروس خطوط دنیا و زیباترین شکل مکتوب کلامه. هنرشناسان بزرگ این خط رو عروس خطوط دنیا لقب دادند به لحاظ ظرافت و زیبایی که در این خط وجود داره و اینکه بیشترین اندازه‌ها و نسبت‌های طلایی رو در این نوع خط یافتند. قبل از ورود به آموزش لازم می‌دانم که چند مورد رو تذکر بدم. در وهله اول نحوه نشستن و طریقه صحیح نشستن رو عرض می‌کنم. اگر ما از میز استفاده می‌کنیم که بهترین وسیله برای نگارش خوشنویسی هست، باید دقت کنن عزیزان که میز قدری شیبدار باشه و کاملا مسطح و افقی نباشه، قدری شیب به سمت بالا داشته باشه که خوشنویس مجبور نشه خیلی سر رو به پایین و کمر رو به پایین خم کنه و بعدها دچار آسیب بشه. به گونه‌ای باید پشت این میز بنشینیم که دو طرف شونه‌های ما با دو طرف چپ و راست کاغذ ما در یک راستا قرار بگیرند و فاصله چشمان ما و صورت ما از نوشته حداقل 30 سانت باشه. و اگر ما خیلی سر رو پایین بیاریم یا خیلی دور بگیریم دید ما دچار اشکال میشه و کم کم دچار ضعف بینایی خواهیم شد. دیدیم عزیزانی که عادت دارند کاغذ یا صفحه نگارش رو کج میگذارند و به این شکل موقع نوشتن شکل مستقیم حروف رو نمیبینند. این بدآموزی‌هایی که در دوران تحصیل در مدارس ابتدایی انجام شده و همینطور مونده که باید عزیزان دقت کنند به تدریج صفحه کاغذ رو کاملا مساوی صورت و دو طرف شونه‌هاشون قرار بدن و دید و نگاهشون مستقیم به کاغذی باشه که می‌نویسن. دیده شده بعضی وقتا این کاغذ رو مستقیم میگذارن ولی عزیزان خودشون رو کج میکنن یا به سمت چپ یا به سمت راست که این باز همون شکل غلط خواهد شد. نکته بعدی نور مناسب و زمان مناسب برای تمرین خوشنویسی. بهترین زمان برای تمرین خوشنویسی زمانیه که ما نور طبیعی رو به صورت غیر مستقیم داریم. بهتر اینه که نور به صورت طبیعی باشه و مستقیم زیر نور آفتاب یا تاب شدید نباشیم و اگر نور بتواند از سمت چپ بتابه این بهترین شکل تابیدن نور به صفحه کاغذه و صفحه کاغذ هم به گونه‌ای نباید باشه که این نور رو منعکس کنه در چشم. عرض کردیم کاغذ خیلی براق نباشه و رنگ سفید و منعکس کننده شدید نور رو هم نداشته باشه و همینطور از مرکب‌های استفاده نشه که رنگ‌های تند و زننده دارن و چشم رو اذیت میکنن. به عنوان مثال مرکب قرمز رو خیلی به کار نبرن یا مرکبایی که رنگ گرم و شدیدی دارن. طریقه به دست گرفتن قلم نکته مهمتریه که عرض میکنم. قلم رو عزیزان با انگشت شست و سبابه بگیرند و به انگشت سومی که انگشت وسطی هست تکیه بدن. ما قلم رو بایستی به این شکل به دست بگیریم به گونه ای که انگشت اشاره یا سبابه ما خیلی جمع نشه و زاویه قائمه یا حاده به خودش نگیره، زاویه باز و منفرجه داشته باشه. اگر ما انگشت سوم رو برداشتیم انگشت شست و سبابه قلم رو نگه داشته باشه و ما این قسمت قلم رو بدونیم به خوبی ببینیم. میزان قرار گرفتن قلم در بین انگشتان از نوک قلم تا اونجایی که انگشتان دست رو میگیره معمولاً 3 انگشت از انگشت کوچیک دست تا انگشت وسطی هر کسی میدونه باشه که قلم رو به گونه‌ای بگیرن که این مقدار فاصله تا نوک قلم باشه تا میدان دید و گردش حرکتی مناسبی رو داشته باشن.
پس بهتر قلم رو به این صورت به دست بگیریم که بنده موقع نوشتن میگیرم و به راحتی قلم رو حرکت بدیم. اگر عزیزان در گذشته قلم رو یا خودکار رو به گونه‌ای گرفتن که شکل‌های مختلفی انگشت سوم رو آوردن یا خیلی انگشتشون رو جمع کردن، عضلات رو منقبض کردن، به تدریج سعی کنن که این عادت اصلاح بشه تا بدونن به راحتی و روانی امر نگارش رو انجام بدن. نکته بعدی که لازم به ذکر هست اینه که ما برای نوشتن حتما بایستی خط زمینه رو بکشیم و خط زمینه به دو صورت کشیده میشه. یک خط محور اصلی که همان خط کرسی ما خواهد بود و ما نوشتمون رو بر اساس این خط پایه و مبنا تنظیم میکنیم و خط دومی رو که به فاصله 2 نقطه از خط اول کشیده میشه، این رو هم برای کرسی دوم و تنظیم خط شروع حروف 2 نقطه‌ای ملاک قرار میدیم. پس دوستان دقت بفرمایید که 2 خط لازمه برای آموزش خوشنویسی. خط اول خط زمینه و خط پایه هست، کرسی اصلی، و خط دوم خط شروع حروف‌های 2 نقطه‌ای مثل ر و واو و دال که کرسی دوم گفته میشه. اون چی که خیلی مهمه این کرسی اوله که حتما خط زمینه رو بکشن تا در طی نوشتار دچار انحراف از سطر و خط مستقیم نشه. نکته دیگه که لازم قبل از شروع به خوشنویسی عزیزان متوجه بشن و آموزش ببینن، تراشیدن قلم، که به این صورت که ملاحظه می‌فرمایید قلم تراش رو بعد از تهیه به این صورت باز میکنن. البته این باید زیر نظر استاد آموزش ببینند و یک امر بسیار ظریف و دقیقیه و به لحاظ خیلی تیز بودن این وسیله تراش قلم احتیاط لازم رو هم بایستی بکنن. گفتیم قلم تراش ما 2 تیغه داره و در هنگام تراش قلم عرض میکنیم که کدوم یکی از این تیغه ها به چه کار میاد. الان عرض میکنیم این تیغه‌ای که کوچکتره برای خالی کردن میدان قلم و این تیغه‌ای که بزرگتره و پهن‌تره برای قطع قلم به کار میره. شیوه تراش قلم رو عزیزان ملاحظه کنند. قلم رو به این شکل عزیزان در دست میگیرند و قلم تراش رو به این صورت تیغه قلم تراش رو، تیغه کوچه قلم تراش رو روی قلم میگذارن و با 2 انگشت شست دست چپ و راست و کشش تیغه قلم تراش به سمت راست به این صورت میدان قلم رو خالی میکنه. این قسمت اول تراش قلمه و قسمت های بعدی رو همطور که ملاحظه میفرمایید انگشت اشاره دست چپ زیر نوک قلمه که نشکنه و به آرامی و با دقت ما کناره های قلم رو آن مقداری که میخواهیم باریک میکنیم و تا اون اندازه‌ای که برای نوشتن ما مناسبه به سمت جلو به صورت مساوی این رو خالی میکنیم به این صورت. بعد پوسته های اضافی زیرش رو میگیریم و الان یک قلم آماده قطع خوردنه. روی قلم رو هم برای ایستادن مرکب به این صورت خالی میکنیم و این ناخن قلم محسوب میشه. برای قطع قلم از وسیله چوبی که عرض کرده بودیم، چوب‌های بسیار سخت، این وسیله چوب شمشاد استفاده میکنیم و قلم رو از یک طرف و قلم تراش رو از طرف مقابل با اون تیغه پهن‌تره که گفته بودیم قرار میدیم با زاویه‌ای که زاویه مورب هست و ما برای نوشتن انتخاب کردیم. به این صورت با فشاری که میاریم نوک قلم ما قطع میشه و بعد به این صورت پوسته ها و پلیسه ها رو میگیریم. بهتره که این قلم ما یک شکافی در وسط داشته باشه که به اون فاق میگن. طریقه شکاف اندازی یا فاق اندازی قلم به این صورته که
تیغه قلم تراش رو از پشت در قسمت وسط یا مایل به سمت چپ قرار میدیم و با نوک قلم با اندک فشاری این شکاف خیلی ظریف ایجاد میشه که موقع نوشتن باعث میشه مرکب از این شکاف به زیر بیاد و جریان پیدا کنه و اگر ما فشار رو زیاد بیاریم این شکاف باز شده و مشخص خواهد شد. این هم طریقه فاق زدن و تراشیدن قلم. عزیزان همونطور که گفتیم دقت کنن این کار با مهارت و دقت انجام بشه و احتیاطهای لازم رو بکنند که خدای نکرده این وسیله بسیار تیز باعث بریدن انگشتان و دستشون نشه. حتما زیر نظر استاد آموزش ببینن و تمرین کنن و بعد با مهارت قلمشون رو بتراشن. بعد از تراش قلم شروع میکنیم به آموزش عملی خوشنویسی. خوشنویسی ما در خط نستعلیق که عرض کردیم عروس خطوط دنیا هست با نقطه شروع میشه و نقطه به این صورت شبیه به یک مربع و با تمام پهنای قلم نوشته میشه و این عرض قلم ما رو مشخص میکنه. خوشنویسان در ابتدا یک نقطه میگذارند و یک خط میکشند. این نقطه علامت اینه که پهن‌ترین قسمت قلم ما چقدره و این خط علامت اینه که نازکترین قسمت قلم ما چقدره. نکات بسیار ظریف و دقیقی در این نقطه نهفته است. عرفا معتقدند که نقطه مفهوم واقعیش مولا علی علیه السلامه. اونجا که فرمودن انا نقطتون تحت باء بسم الله، این نقطه‌ای که هنرمندان خوشنویس با نیت مدد جستن از مولا علی میگذاشتن همون یا علی مددی هست که در عبارات‌ها گفته میشه و یا در جایی نوشته میشه. پس در واقع نقطه همون مولا علی هست و با نقطه گذاشتن هنرمندان خوشنویس از مولا علی مدد میخواهند در موفقیت در این راه. اما نقطه معیار اندازه‌گیری هم هست. ما برای اینکه ارتفاع و عرض حروف و کلمات رو مشخص بکنیم چاره‌ای نداریم تا از تعداد نقطه ها استفاده کنیم. مثلا میگیم یک حرف 4 یا 5 نقطه طول یا ارتفاع داره. پس این نقطه در اینجا معیار اندازه‌گیری هم هست. این خطی که در اینجا میگذارن نازکترین قسمت قلم رو مشخص میکنه. دم قلم رو اگر پلیسه‌ای داشته باشه با این شکل که میکشن صاف میکنه و یک نکته مهمتر از اینها زاویه قلم گذاری ما رو مشخص میکنه. ما یک مسئله بسیار مهمی در خوشنویسی داریم که اینجا جای بحث و توضیحش هست به نام زاویه ثابت قلم گذاری. یعنی قلم ما هر موقع رو کاغذ میاد با این زاویه رو کاغذ قرار میگیره. نبایستی زاویه قلم رو انحراف داد به چپ و راست تغییر پیدا کنه. زاویه ثابت قلم گذاری 33 درجه حدوداً از بالا و 57 درجه از پایین خواهد بود که ما برای اینکه در موقع گفتار به امر سهولت برسیم اینطور تقسیم کردیم زاویه 30 درجه و 60 درجه. این قلم هر موقع رو کاغذ میاد با زاویه 30 درجه از بالا میاد و در زیر 60 درجه خالی میمونه. اختلاف نظر در شیوه اساتید خوشنویسی این 2-3 درجه رو ایجاب میکنه که ما قطعا نگیم که حتما 33 درجه یا 32 درجه باشه. نکته بعدی زاویه حرکته. ما اگه زاویه دوم خوشنویسی رو بخوایم عنوان کنیم میتونیم بگیم زاویه حرکتی. یعنی قلم هر موقع حرکت میکنه از بالا به سمت پایین میاد. مسیر حرکت قلم نزولیه در ابتدا و این زاویه 30 درجه از پایین هست و 60 درجه از بالا. یعنی دقیقاً عکس زاویه قلم گذاری از درجه میشه زاویه قلمرانی یا زاویه حرکتی.
این دو زاویه میتواند در حین مسیر تغییراتی بکنه. به عنوان مثال وقتی ما قلممون با این زاویه 30 درجه که زاویه قلم گذاری روی کاغذ آمد، بعد از طی مسیری میتواند زاویهش تغییر کنه و به زاویه عمود تبدیل بشه برای نوشتن به عنوان مثال حرف ب. پس زاویه ثابت قلم گذاری در طی مسیر میتواند تغییر بکنه، اینطور نیست که تا آخر زاویه ثابت بمونه. خب عزیزان علاقه‌مند، خسته نباشید. امیدواریم که مطالبی رو که در رابطه با طریقه صحیح نشستن، طریقه صحیح به دست گرفتن قلم و رانش قلم و همینطور نور مناسب، میز مناسب، تراشیدن قلم و زاویه قلم گذاری و زاویه حرکتی رو خوب فرا گرفته باشند و انشالله در جلسه آینده این قول رو به عزیزان میدیم که از الف شروع کنیم و حروف مفرد رو به صورت مفصل و تشریحی خدمتشون توضیح بدیم. تا جلسه آینده همه شما رو به خدای متعال می سپارم. روز خوش.